خود آمد بر نزد همون گله و رمه خود، همون زمان با زبانش کشاده شد. خداوند پیغمبرش وعده داد که من تو را محافظت میکنم، تو سخنی آنچه از حقی که از نزد الله تو خالقی تو آمد تو به گوش مردم رسان. برادران عزیز، اگر پیغمبر خدا را الله وعده داده باشد که من تو را محافظت میکنم، اگر ما نیز از صدق دل، ما نیز اگر صدق داشته باشیم، ما نیز اگر گویم هر کار از روی اخلاص باشد، اگر ما تقوا داشته باشیم، الله در قرآن میگه این تتقوا لا یضرکم کیدهم شیئا. اگر شما هم همون صدق، همون اخلاص، همون تقوا را داشته باشید، هم در راه خدا خدمت کنید، هیچ ضرر دشمنی به شما نمیرسد. یقین است برادران عزیز و گرامی. نکته دیگری که من برای شما گوشزد کردم، الله در قرآن که در سوره توبه الله خودش معرفی کرد که من رؤوف الرحیم هستم. رؤوف الرحیم آیت 117. ولی پیغمبر ما را در سوره احزاب الله مهربان چی گفت؟ بالمؤمنین رؤوف الرحیم. الله مهربان صفتهای خودش رؤوفی و رحیمی را گفت، محمد هم سزاواره، محمد هم لایق این صفت هاست. او هم رؤوف الرحیم است، اون هم مهربان است، اون هم گویم رحم دارد، اون هم غمخوار این بندگان است. حقیقتا برادران عزیز و گرامی، در حدیث خواندم که حبیب خدا میگه اینی لاقوم الی الصلاه اريد ان اطول فيها فاسمع بكاء الصبي. حبیب خدا میگه وقتی که در محراب آمدم و برای نماز خواندن راست ایستادم، اراده کردم، خواهشم همین بود که اطول فیها، نماز دراز خوانم تا چقدر من در داخل نماز راحت ببینم. برادران عزیز، رحم پیغمبر رو ببینید. فاسمع بکاء الصبی، این زمان میگه آواز کودکی به گوشم رسید. شاید کودکی بود که شیرخواره بود، مادرش در نماز بود. صدای میگه همون صدای کودک به گوشم رسید. فتجاوزوا فی الصلاة کراهیة ان اشق علی امی. از همون سر ارادم گشتم، آن نمازی که اراده دراز خواندن داشتم او را کوتاه کردم تا دل مادر این کودک در من نشود، تا این مادر از همون فریاد فرزندش بیزابیده نشود. به این خاطر من از سر همون اراده خودم گشتم، نماز کوتاه کردم. حبیب خدا را ابو هریره رضی الله عنه میگه قبل نبی صلی الله علیه و سلم الحسن ابن علی. ابو هریره میگوید نگاه کردم که حبیب خدا حسن ابن علی را بوسه میزد و عنده اقرع ابن حابیس، نزدش حضرت اقرع بود است، یکی از صحابه ها. میگوید به طرف پیغمبر گفت ای حبیب خدا ایننی عشرة من الولد ما قبلت منهم احدا. حضرت من 10 فرزند دارم، لیکن تا امروز یکی از اونها رو بوسه نزدم. اینقدر شما مقصد نبیرتان بوسه میزنیم. حبیب خدا میگه فنظر الیه، و سوی نگاه کرد گفت من لم یرحم لا یرحم. کسی که رحم ندارد خدا با او رحم نمیده. برادران عزیز، این رحم پیغمبر خداست، این مهربانی های پیغمبر خداست. حتی بین در حکایه ها میخوانیم، میگه وقتی که در جنگ احد دندان مبارک شهید شد، وقتی اسیرها را آوردن گفتن انا اینها بودن که لب و دندان تو را پری خون کردن، حبیب خدا اللهم عهدی لقوم فانهم لا یعلمون. خدایا اینها را مغفرت کن زیرا اینها نمیدونن که من کیم. نگفت که اینها را همش سر زدین، نگفت اینها را شکنجه کردین، نگفت اینها را عذاب و مشقت بالاشون بیارن. او خدایا اینها را مغفرت کن زیرا اینها نمیدونن که من کی هستم. برادران عزیز، الله مهربان میگه پیغمبر رؤوف الرحیم است. حضرت وحشی را ببینید، این هم صحابه بود،
قاتل امیر حمزه بود. وقتی که نزد پیغمبر خدا آمد گفت من وحشی هستم، من بودم که در جنگ احد امکیت امیر حمزه را نابود کردم، الحال مسلمان شدم، میبخشید؟ گفت رام بخشیدم. حالا که جانش و جانی امیر حمزه برابر بود پیغمبر، ولی بینید در حالتی که مرا بخشیده من بخشیدم. حبیب خدا چقدر بخشیدن هم برادران عزیز دوست می‌دارد. ولی حدیث داره مشهور میگه که ما نقصد صدقه من مالی، اگر مالدارای ما برادران عزیز خدای مهربان این مردهای ما را پیغمبر صفت و زنهای ما را خدایجه صفت گرداند. همین خدایجه زن پیامبر گرامی مادری مؤمنها تمام ثروت خودش برای دین، برای پشتیبانی از دین، برای دفاع از دین همیشه حواله میکرد. حضرت خدیجه مال خودش صرف میکرد در راه خدا. حبیب خدا میگد اگر هر کسی از مال خودش صدقه کند مال کم نشود. برادران عزیز و گرامی، امروز صدقه کردن یک طرف، بعضی از ما و شما را گویم آنقدر نمیدانم این به اخلاصی باشد، به عقیدگی باشد که زکات فرضی را ادا نمی‌کنیم، از مالمان زکات جدا نمی‌کنیم. نمیدانیم که انسانی که از مالش زکات نمی‌دهد برای او در مسجد نماز خواندن یا 5 وقت نماز ادا کردن از اینها با او هیچ ثوابی نمی‌رسد. حبیب خدا میگوید از صدقه کردن مال انسان کم نمی‌شود. دوم حبیب خدا میگوید هرگاهی که یکی از شما عفو کننده میشین، بخشنده میشین، و ما زاد الله عبدا بعوف الا عزا. اگر انسان میگوید ای سر یک جرم و کمبود یک برادر وقتی در میگذارد خدا با او عزت میدهد. و ما تواضع احد لاحد، هرگاهی که انسان تواضع میکنه از برای یک برادرش، از برای خدا، الله مهربان قدر و قیمت او را بلند می‌بردارد. و حبیب خدا هم بخشیدن دوست می‌داشتند و بسیار مهربان بودند. خدا را شکر که ما همچنان پیغمبر برادران عزیز و گرامی امت هستیم. ز انبیا این عزت و این عز کی یافت؟ دعوت کل امم هرگیز کی یافت؟ این همه امت شفاعتش بر محمد صلی الله علیه و سلم است. از آدم چگونه استاد گفتن تا خاتم همه بر زیر لوای بیرق شفاعت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هستند. حتی ابن کثیر، حافظ ابن کثیر در تفسیرش میگوید که روز قیامت اگر تمام مردم با نفسی گویند از پیغمبران تا امتاش، محمد صلی الله علیه و سلم با امتی میگوید، با نفسی نه. در دوامش این عزیز خدا چی میگوید؟ یک کرد چاهی خشک را در خشکسال، قطره آبی دهانش پرزلال. این از باب معجزه های پیغمبر است که اصحاب او میگوید در بعضی محاربه ها 10,000، در بعضی محاربه ها تا 60,000 مجاهد هایی که همراه پیغمبر خدا بودن، میگه وقتی سری چاه میرفتیم اندک آبی که در داخل چاه بود، میگه حبیب خدا میگه همراه میگرفت در دهانش می انداخت و با همراهی همه آب دهانش میگه در اون چاه میگرداندش. قسم به بزرگی خدا میگه تمامی همون نفرها از همین چاه آب می‌نوشند، حتی چاره‌ها را آب بدیم تا حال آب در داخل چاه باقی است. این اسباب معجزات پیغمبر ما بود.
سنگ ها اندر کفی بوجهل بود. حضرت رومی میگه سنگ ها اندر کفی بوجهل بود. گفت ای احمد بگو این چیز زود. ابوجهل میگه بار برای سنجش پیغمبر خدا را در دستش میگه یک مشت سنگ گرفت و پنهان کرد و پیش پیغمبر آمد. سنگ ها اندر کف بوجهل بود. گفت ای احمد بگو این چیز زود. گر رسولی چیز در دستم نهان. گر خبر داری ز راز آسمان. اگر تو رسول باشی، اگر خبر آسمانی را میدانسته باشی در دست من چی است؟